به نام خالق هستی. لنگویج بادی، زبان بدن. فصل اول، درک اصول پایه. این اشاره برای غربی ها به معنای خوب است، برای ایتالیایی ها 1 و برای ژاپنی ها 5. همان علامت لایک را و یا پسندیدن را می گوید. همه کسی را می شناسند که بتواند وارد اتاقی پر ازدحام شود و در عرض چند دقیقه توصیف دقیقی در مورد روابط بین افراد و احساس آنها ارائه دهد. توانایی خواندن نگرش و افکار افراد توسط رفتار آنها سیستم اصلی ارتباطی بود که قبل از تکامل زبان گفتاری توسط بشر استفاده می شد. قبل از اختراع رادیو بیشتر ارتباطات از طریق نوشتن کتاب‌ها، نامه‌ها، روزنامه‌ها انجام می‌شد که بدان معنا بود که سیاستمداران زشت و سخنرانان ضعیف مانند آبراهام لینکن اگر به اندازه کافی مقاومت می‌کردند و نسخه‌های چاپی خوبی می‌نوشتند می‌توانستند موفق شوند. عصر رادیو به افرادی که تسلط خوبی بر گفتار داشتند فرصت خوبی ارائه داد، مانند وینستون چرچیل که فوق‌العاده صحبت می‌کرد اما احتمالاً مجبور می‌شد که برای موفقیت در عصر بصری امروز تلاش بیشتری به خرج دهد. سیاستمداران امروزی می‌فهمند که سیاست مربوط به تصویر و ظاهر است و اکنون بیشتر سیاستمداران برجسته مشاوران زبان بدن شخصی دارند تا به آنها کمک کنند که صادق، دلسوز، بی‌ریا به نظر برسند، مخصوصاً وقتی که این گونه نیستند. باور نکردنی است که در طول هزاران سال از تکامل ما زبان بدن فقط از دهه 1960 در مقیاس‌های مختلف به شیوهی فعالانه مطالعه شده است و بیشتر مردم فقط از زمان انتشار کتاب زبان بدن در سال 1978 از وجود آن آگاه شده‌اند. با این حال بیشتر افراد معتقدند که گفتار هنوز هم شکل اصلی ما در برقراری ارتباط است. گفتار فقط در دوره‌های اخیر تکاملی بخشی از منبع ارتباطات ما بوده و عمدتاً برای انتقال حقایق و داده‌ها استفاده می شود. گفتار احتمالاً برای اولین بار بین 2 میلیون تا 500,000 سال پیش ایجاد شد و در این مدت اندازه مغز ما 3 برابر شد. پیش از آن زبان بدن و اصواتی که در گلو ایجاد می شدند اشکال اساسی انتقال عواطف و احساسات بودند و امروز نیز این مسئله وجود دارد. اما از آنجایی که ما بر روی کلماتی که افراد میگویند تمرکز میکنیم، بیشتر ما عمدتاً نسبت به زبان بدن بی اطلاع هستیم، چه برسد به اهمیت آن در زندگی ما. اما زبان گفتاری ما میزان اهمیت زبان بدن در ارتباطات را نشان میدهد. در اینجا فقط تعدادی از عبارات که استفاده میکنیم آورده شده است. سفره دلت را باز کن، خم به ابرو نیاور، سرت را بالا بگیر، شانه خالی نکن، پا پیش بگذار. هضم کردن بعضی از این عبارات سخت است، اما باید با ما همکاری کنید، زیرا برخی از آنها واقعاً چشم و گوشتان را باز می کنند. به عنوان یک قاعده کلی می توانیم در مواقع خوب از آنها استفاده کنیم، اما این تا زمانی ادامه خواهد داشت که به زانو نیفتاده باشید و یا به ایده‌ای کلی پشت نکرده باشید. امیدوارم به اندازه کافی تحت تاثیر این عبارات قرار بگیرید تا به مفهوم آن گرایش پیدا کنید. در آغاز بازیگران فیلم‌های صامت مانند چارلی چاپلین پیشگامان مهارت‌های زبان بدن بودند، زیرا این تنها وسیله ارتباطی موجود در صحنه بود. مهارت هر بازیگر بر طبق وسعت استفاده از اشارات و حرکات و علامت‌های بدنی برای ارتباط با بیننده به عنوان خوب یا بد طبقه بندی می‌شد.
وقتی فیلم ها با صدا محبوب شدند و بر جنبه های غیر کلامی بازیگری تأکید کمتری شد، بسیاری از بازیگران فیلم های صامت کمرنگ شدند و فقط کسانی که مهارت های کلامی و غیر کلامی خوبی داشتند دوام آوردند. تا آنجایی که به مطالعات دانشگاهی زبان بدن مربوط می شود، شاید تأثیر گذارترین اثر پیش از قرن 20 اثر چارلز داروین به نام ابراز احساسات انسانها و حیوانات بود که در سال 1872 منتشر شد. جدیدی اما این اثر عمدتاً توجه دانشگاهیان را به خود جلب کرد. با این حال این اثر باعث شد که او مطالعات جدیدی در مورد حالتهای چهره و زبان بدن انجام دهد و از آن زمان بسیاری از ایده ها و مشاهدات داروین توسط محققان سراسر جهان تایید شده است. از آن زمان محققان تقریباً 1 میلیون نشانه و علامت غیر کلامی را ثبت کردند. آلبرت مهرابیان، محقق و پیشگام زبان بدن، در دهه 1950 دریافت که تأثیر کلی پیام حدود 7% کلامی، فقط کلمات، 38% آوایی شامل آهنگ صدا، انعطاف و سایر صداها و 55% غیر کلامی است. اینکه هنگام بیان مسئله‌ای چگونه به نظر می رسید اهمیت دارد، نه صرفاً گفته شما. رد بردویسل، انسانشناس، پایه و اساس مطالعات ارتباطات غیر کلامی را بنا کرد و آن را حرکت شناسی نامید. بردویسل تخمین‌های مشابهی در مورد میزان ارتباط غیر کلامی بین انسان‌ها به دست آورد. او تخمین زد که یک فرد عادی در واقع روزی به مدت 10 تا 11 دقیقه با استفاده از کلمات صحبت می کند و ساخت یک جمله عادی فقط 2.5 ثانیه طول می کشد. او همچنین تخمین زد که ما می توانیم حدود 250,000 حالت چهره را ایجاد کنیم و تشخیص دهیم. او مانند مهرابیان دریافت که قسمت کلامی گفتگویی رو در رو کمتر از 35% است و بیش از 65% ارتباطات به صورت غیر کلامی انجام می شود. تجزیه تحلیل ما از هزاران مذاکره فروش ضبط شده در طی دهه 1970 و 1980 نشان داد که در برخوردهای تجاری دور یک میز استفاده از زبان بدن بین 60 تا 80% مؤثر است و هر فرد 60 تا 80% از عقیده اولیه خود در مورد یک شخص را ظرف کمتر از 4 دقیقه شکل می دهد. همچنین مطالعات نشان می‌دهد که هنگام مذاکره از طریق تلفن معمولاً فردی که قدرت کلامی بیشتری داشته باشد پیروز می‌شود. اما این مسئله در مورد مذاکره رو در رو صدق نمی‌کند، زیرا به طور کلی تصمیمات نهایی خود را بر اساس آنچه که می‌بینیم می‌گیریم، نه بر اساس آنچه می‌شنویم. چرا این همان چیزی نیست که شما میگویید؟ با وجود اینکه ممکن است از نظر آداب معاشرت درست نباشد، اما وقتی برای اولین بار با افراد ملاقات می‌کنیم، فوراً در مورد صمیمیت، تسلط و توانایی آنها قضاوت می‌کنیم و چشمان آنها اولین جایی نیست که به آن نگاه می‌کنیم. اکنون بیشتر محققان اتفاق نظر دارند که کلمات در اصل برای انتقال اطلاعات استفاده می شود، در حالی که زبان بدن برای مذاکره در مورد نگرش‌های بین فردی و در برخی موارد به عنوان جایگزینی برای پیام‌های کلامی استفاده می شود. برای مثال، یک زن می تواند بدون اینکه دهانش را باز کند پیامی کاملا واضح به مرد انتقال دهد که او را دوست دارد.
صرف نظر از فرهنگ کلمات و حرکات آنچنان پیش بینی پذیر اتفاق می افتد که بردویسل اولین کسی بود که ادعا کرد که یک فرد کاملا آموزش دیده باید بتواند با گوش دادن به صدای فرد بگوید که او چه حرکتی انجام می دهد. بردویسل حتی یاد گرفت که با تماشای حرکات و اشارات یک فرد بگوید که او به چه زبانی صحبت می کند. بسیاری از افراد در پذیرش این مسئله که انسان‌ها هنوز از نظر زیست شناختی حیوان هستند مشکل دارند. ما گونه‌ای از هموساپینس های اولیه هستیم، میمون‌های بیمو که یاد گرفته اند روی دو پا راه بروند و دارای مغز باهوش و پیشرفته هستند. اما مانند هر گونه دیگری ما هنوز هم تحت کنترل قوانین بیولوژیکی هستیم که اقدامات، واکنش‌ها، زبان بدن و حرکات و اشارات ما را کنترل می‌کند. نکته جالب این است که این حیوان انسان نما به ندرت می‌داند که حرکات و اشارات و وضعیت بدنش می‌تواند داستانی را بیان کند، در حالی که صدای او گویای چیز دیگری باشد. چگونه زبان بدن افکار و احساسات ما را آشکار می‌سازد؟ زبان بدن بازتاب ظاهری وضعیت عاطفی فرد است. هر اشاره یا حرکتی میتواند یک کلید ارزشمند برای احساس فرد در آن زمان باشد. برای مثال، مردی که نسبت به افزایش وزن خود آگاه است، ممکن است مدام با چین و چروک پوست زیر چانه اش بازی کند. یا زنی که از چاقی رانهایش مطلع است، ممکن است مدام لباس خود را پایین بکشد. یا شخصی که احساس ترس یا حالت تدافعی دارد، ممکن است دست به سینه بایستد یا پاهایش را روی هم بیندازد یا هر دو کار را با هم انجام دهد. کلید درک زبان بدن توانایی درک وضعیت عاطفی فرد هنگام گوش دادن به حرفهای او طبق آن شرایط خاص است. این کار به شما امکان می دهد تا واقعیت را از داستان و حقیقت را از خیال متمایز کنید. در چند وقت اخیر ما انسان‌ها مجبور بودیم تا از کلمات گفتاری و توانایی خود در گفتگو استفاده کنیم. با این حال بیشتر مردم از علامت‌های زبان بدن و تأثیر آنها بی اطلاع هستند. با وجود این واقعیت که حالا می‌دانیم بیشتر پیام‌ها در هر مکالمه رو در رو از طریق علامت‌های بدن آشکار می‌شود. برای مثال، رئیس جمهور فرانسه شیراک، رئیس جمهور آمریکا رونالد ریگان و نخست وزیر استرالیا باب هاوکی همگی برای نشان دادن اندازه‌های نسبی مسائل ذهنیشان از دستان خود استفاده می‌کردند. یک بار باب هاوکی از افزایش حقوق سیاستمداران دفاع کرد و حقوق آنها را با حقوق کارکنان اجرایی مقایسه کرد. او اظهار داشت که حقوق مدیران بسیار زیاد شده است و پیشنهاد افزایش حقوق سیاستمداران نسبت به آن کمتر بوده است. او هر بار که به درآمد سیاستمداران اشاره می‌کرد، دستان خود را 1 متر باز می‌کرد و هر بار به حقوق مدیران اشاره می‌کرد، دستش را فقط 30 سانتی متر باز می‌کرد. فاصله دست او نشان می‌داد که او احساس می‌کند سیاستمداران بیش از آنچه او اعتراف می‌کند حقوق کسب می‌کنند. چرا زنان باهوشتر هستند؟ وقتی که میگوییم شخصی باهوش یا دارای ادراک شهودی است، ناآگاهانه به توانایی آنها در خواندن زبان بدن شخص دیگر و مقایسه این علامت‌ها با نشانه‌های کلامی اشاره می‌کنیم. به عبارت دیگر، وقتی میگوییم حس یا احساس درونی من میگوید که آن شخص دروغ گفته است، معمولاً به این معنی است که زبان بدن و کلمات گفتاری آنها با هم تطابق ندارد. این همان چیزی است که
سخنرانان آن را آگاهی مخاطبین یا ارتباط با گروه می‌نامند. برای مثال اگر مخاطبی دست به سینه به صندلی تکیه داده باشد و چانه‌اش پایین باشد، یک سخنران باهوش ممکن است احساس کند که سخنرانی او به خوبی پیش نمی رود. او متوجه می شود که باید رویکرد دیگری را پیش بگیرد تا توجه مخاطبین را به دست آورد. به همین ترتیب سخنرانی که ادراک شهودی نداشته باشد بدون توجه به این مسائل به کار خود ادامه می دهد. داشتن ادراک شهودی یا باهوش بودن به معنای توانایی تشخیص تناقضات بین گفتار و زبان بدن یک شخص است. به طور کلی زنان نسبت به مردان ادراک بیشتری دارند و همین مسئله سبب رشد شهود زنان می شود. زنان توانایی ذاتی در شناخت و رمزگشایی علامت‌های غیر کلامی دارند و همچنین نسبت به جزئیات کوچک ریزبین‌تر هستند. به همین دلیل است که تعداد معدودی از مردان می توانند به همسران خود دروغ بگویند، در حالی که بیشتر زنان می توانند بدون اینکه شوهرشان چیزی بفهمد آنها را دور بزنند. تحقیقات روانشناسان در دانشگاه هاروارد نشان می‌دهد که زنان نسبت به مردان در زمینه زبان بدن هوشیارتر هستند. آنها فیلم‌های کوتاه و بی صدایی از روابط بین زن و مرد پخش کردند و از شرکت کنندگان خواستند که با لبخوانی کشف کنند که بین آن زوج چه اتفاقی افتاده است. این تحقیق نشان داد که زنان 87% موارد به طور دقیق موقعیت را درک می‌کردند، در حالی که دقت مردان فقط 42% بود. مردانی که در مشاغل پرورشی مانند کارهای هنری، بازیگری، پرستاری مشغول بودند، تقریباً در این زمینه مانند زنان عمل می‌کردند و مردان هم امتیاز خوبی گرفتند. شهود زنانه به وضوح در زنانی که بچه بزرگ کرده اند مشخص است. چند سال اول مادر برای برقراری ارتباط با کودک فقط به کانال غیر کلامی اعتماد می کند و به همین علت است که زنان معمولاً در مقایسه با مردان مذاکره کنندگانی باهوشتر هستند، زیرا خواندن علامت‌های زبان بدن را از قبل تمرین کردند. اسکن‌های مغزی چه چیزی نشان می‌دهند؟ مغز بیشتر خانم‌ها به گونه‌ای سازماندهی یافته است که می‌توانند با هر فردی روی کره زمین ارتباط برقرار کنند. MRI مغز آنها به وضوح نشان می‌دهد که چرا زنان نسبت به مردان توانایی برقراری ارتباط و ارزیابی بیشتری دارند. زنان بین 14 تا 16 ناحیه مغزی برای ارزیابی رفتار دیگران دارند، در حالی که مردان فقط 4 تا 6 ناحیه مغزی دارند. این مسئله توضیح می‌دهد که چگونه یک زن می‌تواند در یک میهمانی شام شرکت کند و به سرعت متوجه شود که وضعیت روابط زوجهای دیگر حاضر در مهمانی چگونه است، کدام زوج با هم بحث کردند، کدام یک به هم علاقه‌مندند و غیره. همچنین توضیح می‌دهد که چرا از دیدگاه یک زن مردان کم حرف می‌زنند و از دیدگاه یک مرد زنان هرگز ساکت نمی‌شوند. همانطور که در کتاب چرا مردان گوش نمی‌دهند و زنان نمی‌توانند نقشه بخوانند نشان داده ایم مغز زنان برای انجام چندین کار سازماندهی شده است. یک زن عادی می‌تواند همزمان به 2 یا 4 موضوع غیر مرتبط بپردازد. یک زن می‌تواند هنگام مکالمه تلفنی برنامه تلویزیونی تماشا کند و در عین حال به گفتگوی پشت سر خود گوش دهد، در حالی که یک فنجان قهوه می‌نوشد.
یک زن می تواند در یک گفتگو در مورد چندین موضوع غیر مرتبط صحبت کند و از 5 آهنگ صدا برای تغییر موضوع یا تاکید بر نکات استفاده کند. متاسفانه بیشتر مردان فقط می توانند سه تا از این آهنگ‌های صدا را شناسایی کنند. در نتیجه مردان معمولاً زمانی که زنان در تلاشند تا با آنها ارتباط برقرار کنند دست و پای خود را گم می کنند. مطالعات نشان می دهد فردی که نسبت به رفتار فرد مقابل به شواهد بصری رو در رو اتکا می کند در مقایسه با فردی که فقط به احساس درونی خود متکی است به احتمال زیاد قضاوت دقیق تری انجام خواهد داد. شواهد در زبان بدن فرد است، در حالی که زنان می توانند ناخودآگاه این کار را انجام دهند. هر کسی می تواند آگاهانه به خود یاد دهد که چگونه این علامتها را درک کند و این کتاب مربوط به یادگیری همین مسئله است. چگونه فالگیرها اینقدر زیاد می دانند؟ اگر تا به حال به یک پیشگو مراجعه کرده باشید، احتمالاً از چیزهایی که در مورد شما می دانست شگفت زده شده اید. چیزهایی که هیچ کس دیگری نمی دانست. بنابراین باید حس ششم داشته باشد. درست است. تحقیقات تجارت پیشگویی نشان می دهد که فالگیرها از روشی به نام حس سرد استفاده می کنند که در 80% نسبت به فردی که تا به حال با او ملاقات نکرده اید درست از آب در می آید. برای افراد ساده‌لوح و آسیب پذیر جادویی به نظر می رسد، اما این کار صرفاً فرایندی مبنی بر مشاهده دقیق علامت‌های زبان بدن و درک از طبیعت انسانی و دانش آمار و احتمالات است. این روشی است که توسط روانشناسان، فالگیرهای تاروت، طالبینان، کفبینها استفاده می شود تا اطلاعاتی را در مورد مخاطب جمع آوری کنند. بسیاری از کسانی که حدس سرد میزنند تا حد زیادی از توانایی خود در خواندن علامت‌های غیر کلامی بی اطلاع هستند و از این رو متقاعد میشوند که واقعاً از توانایی غیبگویی برخوردار هستند. همه اینها عملکرد متقاعد کردن را تقویت می کند، زیرا مبنی بر این واقعیت است که افرادی که به طور منظم نزد روانشناس می روند انتظار نتایج مثبتی دارند. با یک سری کارت تاروت، 1 یا 2 گوی کریستالی و کمی نقش بازی کردن، صحنه‌ای کاملا مناسب برای جلسه خواندن زبان بدن آماده می شود که می توانند حتی سرسخت‌ترین افراد شکاک را متقاعد کنند که نیروهای عجیب و جادویی در کار است. همه اینها به توانایی فرد ذهن‌خوان در رمزگشایی واکنش‌های شخص نسبت به اظهارات گفته شده و سوالات پرسیده شده و اطلاعات جمع‌آوری شده از مشاهده ظاهر فرد بستگی دارد. بیشتر فالگیرها خانم‌ها هستند، زیرا همانطور که قبلا گفتیم آنها سیمکشی مغزی اضافه دارند که به آنها امکان می‌دهد تا زبان بدن کودکان و وضعیت عاطفی دیگران را تشخیص بدهند. فالگیر به گوی بلورین خود خیره شد و سپس بی اختیار شروع به خندیدن کرد. بنابراین جان با مشت به بینی او ضربه زد. این اولین باری بود که او یک فالگیر شاد می‌دید. برای نشان دادن این نکته حدسی روانشناسی را برایتان توضیح می‌دهم. تصور کنید که وارد اتاق کم نور و پر از دود شده اید و یک غیبگو سر تا پایش پوشیده از جواهرات است و لباس بلندی پوشیده و پشت میز کوتاهی که شبیه به ماه است نشسته و یک گوی بلورین را روبروی خود قرار داده است.
خوشحالم که به این جلسه آمدی و میتوانم ببینم که مسائلی برای تو مشکل ایجاد کرده است، زیرا پیام‌های قدرتمندی از سوی تو دریافت می‌کنم. احساس می‌کنم چیزهایی که از زندگی می‌خواهی گاهی غیر واقعی به نظر می‌رسند. به این فکر می‌کنی که آیا به آنها دست پیدا می‌کنی یا نه. همچنین احساس می‌کنم که گاهی با دیگران دوستانه، اجتماعی و صمیمی هستی و گاهی کنار می‌کشی و محتاط و محافظه‌کار هستی. فکر می‌کنی که متفکری، مستقل هستی و در عین حال آنچه از سوی دیگران می‌بینی یا می‌شنوی را بدون دلیل و مدرک نمی‌پذیری. تغییر و تنوع را دوست داری، اما اگر با محدودیت‌ها و روزمرگی‌ها کنترل شوی بیقرار می‌شوی. تو می‌خواهی درونی ترین احساسات خود را با نزدیکانت به اشتراک بگذاری، اما متوجه شده ای که آشکار بودن عاقلانه نیست. مردی در زندگی تو هست که حروف اول اسمش سین است و در حال حاضر تأثیر زیادی بر تو دارد، و زنی که متولد ماه نوامبر است ماه آینده با پیشنهادی مهیج با تو تماس خواهد گرفت. در حالی که ظاهر منظم و مسلطی داری، از درون نگران هستی و گاهی اوقات به این فکر می‌کنی که آیا تصمیم صحیحی گرفته ای یا نه. خب چطور بود؟ آیا فال خوبی بود؟ مطالعه نشان می‌دهد که اطلاعات این فال بیش از 80% برای هر کسی که گرفته شود صدق می‌کند. با استفاده از توانایی عالی برای خواندن حالتهای زبان بدن، حالات صورت و سایر حرکات و کشش‌های یک فرد، به علاوه نور کم، موسیقی عجیب و غریب و یک عود روشن، تضمین می کنم که حتی می توانید یک سگ را متحیر کنید. ما شما را تشویق نمی کنیم که پیشگو شوید، اما به زودی قادر خواهید بود به خوبی پیشگوها ذهن دیگران را بخوانید. مادرزادی ژنتیکی یا فرهنگی آموخته شده. وقتی دست به سینه می شوید، آیا دست چپ را روی دست راست قرار می دهید یا دست راست را روی دست چپ؟ بیشتر افراد نمی توانند با اطمینان توصیف کنند که کدام دست را روی دیگری قرار می دهند، مگر اینکه این کار را امتحان کنند. همین حالا دست به سینه شوید و سپس فوراً تلاش کنید تا این وضعیت را معکوس کنید. در این وضعیت احساس راحتی می کنید و وضعیت دیگر کاملا اشتباه احساس می شود. شواهد نشان می دهد که ممکن است این یک علامت ژنتیکی باشد که قابل تغییر نیست. از هر 10 نفر 7 نفر دست چپ خود را روی دست راست قرار می دهند. بحث و تحقیق زیادی انجام شده تا بفهمند آیا علامت‌های غیر کلامی مادرزادی هستند و به طور ژنتیکی منتقل شده‌اند یا به روش دیگری به دست آمده‌اند. شواهدی از بررسی افراد نابینا، افرادی که نمی‌توانستند علامت‌های غیر کلامی را از طریق بینایی یاد بگیرند، بررسی رفتار اشاره‌ای بسیاری از فرهنگ‌های مختلف در سراسر جهان و مطالعه رفتار ما، یعنی میمون‌ها و بوزینه، به دست آمده است. نتایج این تحقیقات نشان می‌دهد که برخی از حرکات در دسته خاصی قرار می‌گیرند. برای مثال، بیشتر نوزادان با توانایی فوری مکیدن متولد می‌شوند و این نشان دهنده مادرزادی بودن یا ژنتیکی بودن است. دانشمند آلمانی ایبل کشف کرد که حالت خنده نوزادان ناشنوا و نابینا مستقل از یادگیری یا کپی برداری رخ می‌دهد و این یعنی که این حالات مادرزادی است. اکمن سورنز هنگام بررسی حالات چهره مردانی از 5 فرهنگ کاملا متفاوت از برخی از عقاید اصلی داروین مبنی بر حرکات مادرزادی حمایت کردند.
آنها دریافتند که هر فرهنگ از حالات چهره یکسانی برای نشان دادن احساسات استفاده می کنند و به این نتیجه رسیدند که این حرکات باید مادرزادی باشد. تفاوت‌های فرهنگی بسیار است، اما علامت‌های اساسی زبان بدن در همه جا یکسان هستند. هنوز هم بحث و گفتگوهایی در این مورد وجود دارد که آیا برخی از حرکات و اشارات از فرهنگ آموخته می شوند و تبدیل به عادت می شوند یا ژنتیکی هستند. برای مثال بیشتر مردان برای اینکه کت خود را بپوشند ابتدا از دست راست شروع می کنند و بیشتر زنان از دست چپ کت خود را می پوشند. این نشان می دهد که مردان از نیم کره چپ مغز خود و برای این عمل استفاده می کنند، در حالی که زنان از نیم کره راست استفاده می کنند. وقتی مردی در یک خیابان شلوغ از کنار یک زن عبور می کند، معمولاً بدنش را به سمت آن زن متمایل می کند و زن هم به طور غریزی بدنش را از مرد دور می کند تا از حریم خود حفاظت کند. آیا این واکنش مادرزادی زن است یا زنان این کار را ناخودآگاه با مشاهده زنان دیگر یاد گرفتند؟ برخی از منشأهای پایه‌ای. بسیاری از علامت‌های ارتباطی اساسی در سراسر جهان یکسان هستند. وقتی مردم خوشحال هستند لبخند میزنند، وقتی غمگین یا عصبانی هستند اخم میکنند یا غر میزنند. سر تکان دادن تقریبا در سراسر جهان برای بله گفتن یا تایید کردن استفاده می شود. این کار نوعی پایین آوردن سر به نظر می رسد و احتمالاً یک حرکت مادرزادی است، زیرا این حرکت توسط افرادی که نابینا متولد شده اند هم استفاده می شود. تکان دادن سر از یک طرف به طرف دیگر برای نگفتن یا نفی کردن هم جهانی است. به نظر می رسد که این حرکت در دوران نوزادی آموخته شده است. وقتی نوزاد شیر کافی خورده باشد سرش را از طرفی به طرف دیگر تکان می دهد و از سینه مادرش سر بر می گرداند. وقتی کودکی خردسال به اندازه کافی غذا خورده باشد سرش را از طرفی به طرف دیگر تکان می دهد و از خوردن قاشق پر از غذا امتناع می کند و از این طریق او یاد می گیرد تا از سر تکان دادن برای نشان دادن اختلاف نظر یا نگرش منفی استفاده کند. حالت تکان دادن سر نشانه نگفتن است و ریشه آن به دوران شیرخوارگی برمیگردد. منشأ تکاملی برخی از حرکات را میتوان در گذشته حیوانی بدوی خود جستجو کنیم. به عنوان مثال لبخند زدن حرکت تهدیدآمیز بیشتر حیوانات گوشتخوار است، اما در نخستی‌ها به همراه حرکت غیر تهدیدآمیز برای نشان دادن تسلیم شدن به کار می رود. نشان دادن دندان و تنفس سنگین از سوراخ‌های بینی از حرکت حمله حاصل می شود و نشانه های ابتدایی هستند که دیگر نخستی ها از آنها استفاده می کردند. حالت پوزخند توسط حیوانات برای هشدار استفاده می شد که در صورت لزوم از دندان های خود برای حمله یا دفاع استفاده می کنند. برای انسان های این حالت هنوز هم ظاهر می شود، اگرچه انسان ها معمولاً با دندان های خود حمله نمی کنند. پوزخند زدن انسان و حیوان. دلتان نمی خواهد با هیچ یک از این دو سر قرار عاشقانه بروید. جمع کردن سوراخ بینی اکسیژن بیشتری به بدن می رساند تا برای جنگ یا گریز آماده شود. در دنیای نخستی ها این حرکت به دیگران می گوید که برای مقابله با تهدید قریب الوقوع به پشتیبانی نیاز دارد. در دنیای انسان ها جمع کردن بینی ناشی از خشم و تحریک است
وقتی فردی تهدید جسمی یا روحی احساس می کند یا حس می کند که مشکلی پیش آمده است، این کار را انجام می دهد. حرکات و اشارات جهانی. شانه بالا انداختن هم نمونه خوبی از حرکات جهانی است که نشان می‌دهد فردی چیزی را نمی‌داند یا حرفی که می‌زنید را نمی‌فهمد. این یک حرکت چندگانه است که 3 قسمت اصلی دارد: باز کردن کف دست که نشان دهد هیچ چیز در دستانش ندارد، بالا بردن شانه ها برای حفاظت از گلو در برابر حمله و بالا بردن ابرو که حرکتی جهانی و نشانه مطیع شدن است. همونطور که زبان کلامی از فرهنگی به فرهنگ دیگر متفاوت است، برخی از علامت‌های زبان بدن هم در فرهنگ‌های مختلف متفاوت هستند، در حالی که یک حرکت در فرهنگ خاص رایج است و تفسیر کاملا روشنی دارد. ممکن است در فرهنگ دیگری بی‌معنا باشد و یا حتی معنای کاملا متفاوتی داشته باشد. بعداً در فصل 5 در مورد اختلافات فرهنگی صحبت خواهیم کرد. 3 قانون تشخیص دقیق. آنچه در هر شرایطی می‌بینید و می‌شنوید لزوماً منعکس کننده نگرش واقعی فرد مقابل نیست. شما برای درک درست موقعیت‌ها باید 3 قانون اساسی را دنبال کنید. قانون اول: حرکات و اشارات را به صورت دسته‌ای معنا کنید. یکی از جدی‌ترین خطاهایی که یک تازه‌کار در زبان بدن می‌تواند مرتکب شود این است که یک حرکت را جدا از حرکات دیگر یا شرایط تفسیر کند. برای مثال، خاراندن سر ممکن است معنای زیادی داشته باشد: عرق کردن، عدم اطمینان، شوره سر، شپش، فراموشی یا دروغگویی، و به سایر حرکاتی که همزمان رخ می‌دهند بستگی دارد. زبان بدن هم مانند هر زبان گفتاری دارای کلمات، جملات و علائم نگارشی است. یک حرکت مانند یک کلمه است و یک کلمه ممکن است معناهای مختلفی داشته باشد. برای مثال در انگلیسی کلمه dressing حداقل 10 معنی دارد، از جمله عمل پوشیدن لباس، سس غذا، مواد مخصوص پر کردن شکم مرغ، چیزی که برای زخم به کار می رود، کود و نظافت اسب. فقط زمانی می توانید معنای یک کلمه را پیدا کنید که آن را در جمله‌ای کنار کلمات دیگر قرار دهید. حرکاتی که به صورت جمله در می آیند دسته نامیده می شوند و همواره حقیقتی را در مورد احساسات یا نگرش‌های فرد آشکار می کند. یک دسته زبان بدن درست مانند یک جمله گفتاری حداقل به 3 کلمه نیاز دارد تا بتوانید دقیقاً هر یک از کلمات را تعریف کنید. یک شخص شهودی و باهوش کسی است که می‌تواند جملات زبان بدن را تفسیر کند و آنها را با دقت با جملات کلامی شخص مطابقت دهد. خاراندن سر می‌تواند به معنای عدم قطعیت باشد، اما در عین حال نشانه وجود شوره سر است. بنابراین همیشه برای تصویری درست از زبان بدن به دسته حرکات توجه کنید. هر یک از ما یک یا چند حرکت تکراری داریم که به سادگی خسته بودن و یا تحت فشار بودن ما را آشکار می کند. لمس و تاب دادن مدام مو نمونه‌ای متداول از این مورد است، اما این حرکت به تنهایی احتمالاً به این معنی است که فرد اطمینان ندارد یا احساس اضطراب می کند. افراد با موی سر خود ور می روند، زیرا در کودکی مادرشان برای آرام کردن آنها این کار را انجام می داده. برای توضیح این نکته در اینجا یک دسته حرکتی رایج
برای ارزیابی انتقادی وجود دارد که ممکن است شخص هنگامی که متقاعد نمی شود از آن استفاده کند. نشانه اصلی ارزیابی انتقادی حالتی است که انگشت اشاره را روی گونه قرار دهید، در حالی که انگشت دیگر دهان را می پوشاند و انگشت شست تکیهگاه چانه می شود. شواهد دیگری مبنی بر این که این شنونده در مورد آنچه که می شنود افکار انتقادی دارد این است که پاهای خود را روی هم بیندازد یا دست به سینه باشد. حالت تدافعی: در حالتی که سر و چانه‌هایش به سمت پایین است، منفی، خصمانه، این جمله زبان بدن چنین چیزی میگوید: من از گفته‌های شما خوشم نمی آید، مخالفم، یا در این مورد حس خوبی ندارم. قانون دوم: به دنبال توافق نظر باشید. تحقیقات نشان می‌دهد که علامت‌های غیر کلامی حدود 5 برابر علائم کلامی تاثیر دارند و هنگامی که دو فرد ناسازگار، مخصوصاً زنان، به پیام غیر کلامی تکیه می‌کنند و از محتوای کلامی چشم‌پوشی می‌کنند، این تاثیر افزایش می‌یابد. اگر شما به عنوان سخنران از شنونده‌ای که در بالا نشان داده شده است بخواهید تا نظر خود را در مورد چیزی که گفته اید بیان کند و او پاسخ دهد که با شما مخالف است، علامت‌های زبان بدن او را جملات کلامی او سازگار خواهد بود، یعنی با هم مطابقت دارند. اما اگر بگوید که با گفته های شما موافق است، به احتمال زیاد دروغ میگوید، زیرا حرفها و حرکات او متناقض است. وقتی حرفها و زبان بدن فرد در تضاد باشد، زنان گفته ها را نادیده میگیرند. اگر سیاستمداری که ببینید که با اعتماد به نفس پشت میز سخنرانی ایستاده و صحبت می کند اما دستانش را محکم روی سینه‌اش قرار داده، حالت تدافعی و چانه‌اش به سمت پایین است، منتقد، خصمانه، در حالی که به مخاطبان خود می گوید که چقدر نسبت به عقاید جوانان پذیراست. آیا متقاعد می شوید؟ اگر سعی کند تا با روی کردی صمیمانه شما را متقاعد کند و در عین حال به میز سخنرانی ضربه های کوتاه بزند چطور؟ زیگموند فروید یک بار گزارش داد در حالی که یک بیمار به صورت کلامی از ازدواجش ابراز خوشحالی می کرد، ناخودآگاه پشت سر هم حلقه ازدواجش را از انگشتش بیرون می آورد. فروید از اهمیت این حرکت ناخودآگاه مطلع بود و هنگامی که مشکلات زناشویی آغاز شد تعجب نکرد. مشاهده دسته‌های حرکات و تطابق کانال‌های کلامی و زبانبند کلید تفسیر دقیق نگرش‌ها از طریق زبان بدن است. قانون سوم: حرکات و اشارات را بر طبق شرایط تفسیر کنید. تمام حرکات باید بر طبق شرایطی که در آن اتفاق می‌افتد در نظر گرفته شود. به عنوان مثال، اگر کسی در ترمینال اتوبوس دست به سینه نشسته باشد و پاهایش را روی هم انداخته و چانه‌اش به سمت پایین باشد، آن روز هم یک روز سرد زمستانی باشد، به احتمال زیاد به این معنی است که او سردش شده است، نه اینکه حالت تدافعی دارد. با این حال اگر شخصی همین حالات را در حالی داشته باشد که شما آن سوی میزش نشسته اید و سعی دارید تا یک ایده، کالا یا خدماتی را به او بفروشید، می تواند این گونه تفسیر کرد که فرد احساسی منفی دارد یا پیشنهاد شما را رد می کند. در طول این کتاب تمام حرکات زبان بدن بر طبق شرایط
مورد بررسی قرار می‌گیرند و در صورت امکان دسته‌های حرکات بررسی می‌شوند. چرا تفسیر اشتباه آسان است؟ کسی که شلوول دست می‌دهد، به ویژه یک مرد، احتمالاً به داشتن شخصیتی ضعیف متهم می‌شود و فصل بعدی که در مورد تکنیک‌های دست دادن است، دلیل این مسئله را آشکار می‌کند. اما اگر کسی به آرتروز مبتلا باشد، به احتمال زیاد شل دست می‌دهد تا از درد جلوگیری کند. به طور مشابه، هنرمندان، موسیقیدانان، جراحان و کسانی که از دست خود استفاده خاصی می کنند معمولاً ترجیح می دهند که دست ندهند. اما اگر مجبور شوند ممکن است برای محافظت از دست خود از دست دادن ماهی مرده استفاده کنند. کسی که لباس نامناسب یا تنگ می پوشد ممکن است نتواند از حرکات خاصی استفاده کند و این می تواند در استفاده از زبان بدن تأثیر بگذارد. برای مثال، افراد چاق نمی توانند پاهایشان را روی هم بیندازند یا زنانی که دامن کوتاه می پوشند برای حفظ حیا پاهایشان را روی هم می اندازند. اما همین مسئله باعث می شود که کمتر قابل دسترس به نظر برسند. این شرایط در مورد تعداد کمی از افراد صدق می کند. اما خوب است تا در نظر بگیریم که محدودیت‌های فیزیکی یا معلولیت‌های شخص ممکن است چه تأثیری در حرکت بدن داشته باشد. چرا تفسیر رفتار کودکان آسان‌تر است؟ تفسیر رفتار افراد مسن نسبت به جوانان دشوارتر است، زیرا ماهیچه‌های صورت آنها صاف شده است. سرعت برخی حرکات و نحوه آشکار بودن آنها برای دیگران به سن فرد مربوط می شود و به عنوان مثال اگر کودک 5 ساله دروغ بگوید احتمالاً بلافاصله دهان خود را با یک یا هر دو دست خود می پوشاند. عمل پوشاندن دهان می تواند والدین را از دروغ آگاه کند و این حرکت پوشاندن دهان احتمالاً در طول زندگی فرد ادامه خواهد داشت و معمولاً فقط سرعت انجام تغییر می کند. هنگامی که یک نوجوان دروغ می گوید دستش به روشی مشابه به کودک 5 ساله به سمت دهان آورده می شود، اما به جای اینکه به طور واضح دستش را روی دهانش بگذارد، انگشتانش را به آرامی به اطراف دهانش می مالد. حرکت پوشاندن دهان حتی در بزرگسالی سریعتر می شود. وقتی یک بزرگسال دروغ می گوید انگار که مغز به دستانش فرمان می دهد تا دهان او را بپوشاند و جلوی کلمات فریبنده را بگیرد. درست همانطور که کودک 5 ساله و نوجوان این کار را انجام می دادند، اما در آخرین لحظه دست از صورت دور می شود و حرکت لمس بینی ایجاد می شود. این کار نسخه بزرگسالانه پوشاندن دهان است. این نشان می دهد که چگونه وقتی افراد پیرتر می شوند حرکات آنها ظریفتر می شود و وضوح کمتری پیدا می کند و به همین دلیل است که اغلب تفسیر حرکات یک فرد 50 ساله نسبت به حرکات یک کودک 5 ساله سخت‌تر است. آیا می توانید حرکتی ساختگی انجام دهید؟ مرتباً از ما سوال می شود که آیا می توان زبان بدن را به نحوی ساختگی انجام داد؟ پاسخ کلی به این سوال منفی است، زیرا احتمالاً بین حرکات اصلی و علامتهای جزئی بدن و کلمات بیان شده همخوانی وجود نخواهد داشت. برای مثال، باز بودن کف دست به معنای صداقت است، اما وقتی فرد متقلب کف دستهایش باز باشد اما در حالی که به شما دروغ میگوید لبخند بزند، حرکات جزئیش او را لو میدهد.
ممکن است مردمک چشمهایش منقبض شوند یا یک ابرویش بالا رود و یا لرزشی در گوشه دهانش ایجاد شود و این علامتها با حرکت، باز بودن کف دست و یا لبخند صادقانه مغایرت دارد. نتیجه این است که مخاطب، مخصوصا اگر خانم باشد، حرفهایی که میشنود را باور نمی کند. اجرای زبان بدن ساختگی برای مردان ساده تر از زنان است، زیرا به طور کلی مردان در تشخیص دادن زبان بدن آنچنان ماهر نیستند. داستان واقعی یک زندگی متقاضی شغل دروغگو. ما در حال مصاحبه با مردی بودیم که توضیح میداد چرا شغل قبلی خود را رها کرده است. او به ما گفت که این شغل آینده او را تضمین نمی کرد و از آنجا که به محیط و کارکنان آنجا عادت کرده بود، ترک کردن آن شغل تصمیم سختی بود. یک مصاحبه کننده خانم گفت که احساس شهودیش به او میگوید که این متقاضی دروغ میگوید و علیرغم اینکه به طور مداوم رئیس خود را ستایش میکند، نسبت به رئیس سابق خود احساساتی منفی دارد. هنگام مرور مصاحبه و تماشای آن روی دور کند، متوجه شدیم که هر بار که متقاضی به رئیس سابق خود اشاره می کرد، پوزخندی در سمت چپ صورتش ظاهر می شد. اغلب این علامتهای متناقض در کسری از ثانیه در صورت فرد پیدا و سپس محو می شد، به طوری که یک فرد آموزش ندیده متوجه آن نخواهد شد. ما با رئیس سابق او تماس گرفتیم و متوجه شدیم که متقاضی به دلیل فروش مواد مخدر به کارکنان دیگر اخراج شده بود. این متقاضی با اعتماد به نفس تمام تلاش کرده بود تا زبان بدن ساختگی داشته باشد، اما علامتهای جزئی متناقض دست او را پیش مصاحبه کننده خانم ما رو کرد. نکته کلیدی در اینجا این است که بتوانید حرکات واقعی را از حرکات ساختگی تشخیص دهید و این گونه میتوان یک فرد راستگو را از دروغگو تشخیص داد. علامت‌هایی مانند گشادی مردمک، تعریق، سرخ شدن را نمیتوان به طور ارادی پنهان کرد، اما باز نگه داشتن کف دست به منظور صادق به نظر رسیدن به راحتی قابل یادگیری است. متقلب‌ها فقط می‌توانند برای مدت کوتاهی تظاهر کنند. با این حال در برخی موارد به عمد از زبان بدن ساختگی استفاده می‌کنند تا مزایای خاصی کسب کنند. برای مثال مسابقه دختر شایسته جهانی را در نظر بگیرید که در آن هر شرکت کننده از حرکات بدنی آموخته شده استفاده می کند تا احساس صمیمانه و صادقانه ایجاد کند. هر شرکت کننده به اندازه‌ای که این علامت‌ها را منتقل کند از داوران امتیاز می گیرد. اما حتی شرکت کنندگان خبره هم فقط می توانند برای مدت کوتاهی زبان بدن ساختگی داشته باشند و سرانجام بدن علامت‌های متناقضی آشکار می کند که مستقل از اعمال آگاهانه خواهد بود. بسیاری از سیاستمداران در جعل زبان بدن به منظور جلب اعتماد رای دهندگان ماهر هستند و سیاستمدارانی که می توانند این کار را به خوبی انجام دهند مانند جان اف کندی و آدولف هیتلر گفته می شود که گیرایی یا کاریزما دارند. به طور خلاصه جعل زبان بدن برای مدت طولانی دشوار است، اما همانطور که در مورد آن بحث خواهیم کرد مهم است تا یاد بگیریم که چگونه برای برقراری ارتباط با دیگران از زبان بدن مثبت استفاده کنیم و زبان بدن منفی که ممکن است پیام غلطی برساند را از بین ببریم. این کار می تواند در کنار دیگران بودن را راحت تر کند و شما را نزد آنها قابل قبول تر کند.
این مسئله یکی از اهداف این کتاب است. چگونه یک ذهن خانه عالی شوید؟ هر روز حداقل 15 دقیقه را به مطالعه زبان بدن دیگران اختصاص دهید و در عین حال از حرکات خود آگاهی کسب کنید. مکان مناسب برای این کار هر جایی است که افراد با هم ملاقات و تعامل داشته باشند. یک فرودگاه مکان بسیار خوبی برای مشاهده طیف کاملی از حرکات انسانی در زمان ابراز اشتیاق، خشم، غم، شادی، بیقراری و بسیاری از احساسات دیگر از طریق زبان بدن است. رویدادهای اجتماعی، جلسات تجاری و میهمانی ها هم عالی هستند. وقتی در هنر خواندن زبان بدن ماهر شدید، می توانید به یک میهمانی بروید، تمام شب در گوشه بنشینید و تنها با تماشای تشریفات زبان بدن دیگران لحظات هیجان انگیزی را بگذرانید. انسان‌های مدرن و امروزی در خواندن علامت‌های زبان بدن نسبت به اجدادشان ضعیف‌تر هستند، زیرا ما اکنون تحت تاثیر کلمات هستیم. تلویزیون هم روشی عالی برای یادگیری ارائه می‌دهد. صدای آن را قطع کنید، سعی کنید با تماشای تصاویر بفهمید که چه اتفاقی می‌افتد. هر چند دقیقه یک بار با وصل کردن صدا می توانید بررسی کنید که چقدر در خواندن زبان غیر کلامی دقیق بوده اید و طولی نمی کشد که می توانید یک برنامه کامل را بدون صدا ببینید و درست مانند ناشنوایان متوجه همه چیز شوید. یادگیری خواندن علامت‌های زبان بدن نه تنها شما را نسبت به نحوه تسلط دیگران آگاه می سازد، بلکه شما را به این درک می رساند که دیگران هم سعی می کنند تا چنین کاری با ما انجام دهند و از همه مهمتر به ما می آموزند تا نسبت به احساسات و عواطف دیگران حساس تر باشیم. ما اکنون شاهد ظهور نوع جدیدی از دانشمندان اجتماعی بوده ایم. شاهدان زبان بدن درست همانطور که پرنده بازها عاشق تماشای پرندگان و رفتار آنها هستند، مشاهده کنندگان زبان بدن از تماشای نشانه‌های غیر کلامی و علامت‌های زبان بدن لذت می‌برند. او آنها را در موقعیت‌های اجتماعی، در سواحل، در تلویزیون، در اداره یا هر جای دیگری که مردم با هم تعامل دارند تماشا می کند. او دانشجوی علم رفتار است که می خواهد در مورد عملکرد هم نوعان خود بیاموزد تا اینکه بتواند در نهایت درباره خود و اینکه چگونه روابط خود را بهبود دهد بیشتر بیاموزد. چه تفاوتی بین مشاهده کننده و کمین کننده وجود دارد؟ همان تفاوت تخته نقاشی و قلم. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.